یک گروه دیگه از افراد و اشخاصی که متاسفانه در افغانستان هم زیاد است و من به عنوان انسان‌های نامطلوب و دشوار لیستش میکنم، او انسان‌های انتقادگر است. یک تعداد آدمایی که خودشان متاسفانه هیچ چیز نیست ولی انتقاداتشان اقا کتا کتا، اقا بلند بلند که حیران بود. میخوایم روی ویژگی ها و برخورد سالم و خوب با این افراد صحبت کنیم. این عزیزان ما همیشه دیگران را با کلماتشان، با جملاتشان، با زبانشان آزار میدن. یک انسانی که زحمت کشیده، تلاش کرده، خواری کرده، یک عمر عرق ریخته، کارش به دو روپا برابر میکنه و بس شدت انگیزش برش از بین میبره. یک، دو، درباره هر این، درباره هر نوآوری، درباره هر پلان این انتقاد خاص خودش داره. هر جا مشکل میپاله، با همه چیز مخالف است. با این ویژگی های آدم هستن. ولی که چگونه برخورد بکنیم اینجا میخوایم و چند نکته اشاره کنم. یک، همیشه کوشش کنین در برخورد با این افراد از اطلاعات استفاده بکنید، روی اطلاعات تمرکز بکنید. یعنی ای که او چی میگه پشتش نگردین، ای که واقعیت چی است او را دنبال کنید، روی اطلاعات تمرکز کنید و اطلاعات را به رخش بکشین. برش بگوین که توی که انتقاد کردی دیدی که مثبت بود، دیدی که نتیجه داد، اونجا نتیجه ببین. مشخص برش از اطلاعات و آنچه که دستاورد است بگوین. یک، مورد سوال قرارش بدین. خب توی که انتقاد میکنی چی کنیم خیر؟ راه حل تو چیست؟ اگر تو جناب عالی به این کرسی میششتی و این موقف و جایگاه رو برای تو بتیم، تو اگر به جای ما باشی نتیجه تو چیست؟ کار تو چیست؟ بگو خودت چی میکنی؟ طرح خودت چی است؟ خب راه حل خودت چیست؟ خب عزیز دل تو چی کردی اصلا؟ نشه که ما به اون منطقه برسیم که یک تعداد از انسان‌ها در دنیا کار میکنه و یک تعداد دیگه از انسان‌ها در دنیا هست که ابو کسایی که کار میکنه کارایشان نقد میکنه. ببین او از ما رفته کار کرده، زحمت کشیده، یک دستاورد داره. جناب عالی چی داره؟ بفهمید. سومی که هیچ وقت رفتارش تایید نکنید. هیچ وقت انتقاد را که کرد رو تایید نکنید. این میتونه که رفتار بدی او آدمه، رفتار بدی از ما را و این فرد دشوار را تقویت کنه.